همه چی از یه اتفاق ساده شروع شد. چند تا از کارشناسای زمینشناسی داشتن یه منطقه ناشناخته رو بین کوههای خشک و خالی خارستان رو بررسی می‌کردن. اونا با دستگاه‌های مخصوص دنبال فلزهای با ارزش بودن، ولی یه سیگنال خیلی قوی از زیر زمین دریافت کردن. اولش فکر کردن اشتباه شده، ولی وقتی خاک منطقه رو آزمایش کردن فهمیدن با یه کشف بزرگ روبرو شدن. اونا به یه معدن خیلی عظیم از طلا رسیدن، با ذخیره بیش از 24 میلیون تن سنگ طلا. یعنی از دل همین خاک میشه چیزی حدود 25,000 کیلو طلا بیرون کشید. تازه این فقط بخش کوچیک ماجراست، چون گفته شده که بیش از 48 تن طلا فقط در یه قسمت معدن جا خوش کرده. حالا اگه این طلا استخراج بشن، ارزششون بیش از 100,000 میلیارد تومانه. یعنی یه گنج واقعی زیر پای ما خوابیده بوده، بدون اینکه کسی خبردار باشه. این معدن تازه تو سال 1403 کشف شده و مجوزش هم کاملا صادر شده. حالا همه میپرسن این گنج از کی اونجا بوده؟ چرا تا حالا کشف نشده بود؟ و اصلا چجوری فهمیدن اینجا طلا داره؟ و حتی پولی که از این طلاها به دست آوردیم کجا خرج شده؟ داستان این کشف یه ماجرای عجیب و جذابه، پر از سوال و رازهای نهفته و البته یه دنیا ثروت که به تازگی از دل کوه بیرون کشیده شده. و برای فهمیدن این ماجرا فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. شاید تا چند ماه پیش هیچکس حتی جایی به اسم خارستان رو نشنیده بود. یه منطقه خشک، کوهستانی و تقریباً خالی از سکنه، بدون امکانات خاص که بیشتر مردم هم حتی از کنارش هم رد نمیشن. اما حالا همین نقطه بی صدا شده مرکز توجه سرمایه‌گذارها، مهندسا و حتی دولت. اون وقت چرا؟ چون دقیقاً همینجا بزرگترین معدن طلای کشور پیدا شده. معدنی با میلیاردها تومان طلای زیر زمین. اینجا از نظر زمین شناسی خیلی خاصه. ترکیب سنگ‌ها، لایه‌های زمین و شواهدی که نشون میده طی میلیون‌ها سال گذشته مواد معدنی زیادی تو این منطقه جمع شده. حتی کارشناسا میگن ممکنه که غیر از طلا فلزهای گران قیمت دیگه‌ای هم اینجا باشه. اما چیزی که خارستان رو واقعا خاص کرده اینه که تا حالا هیچکس فکر نمی‌کرد که اینجا گنج پنهان شده باشه. حالا این منطقه داره عوض میشه. جاده کشی، برق‌رسانی، ورود تجهیزات غول‌پیکر و حتی ماشین‌های حفاری چند صد تنی. همه اینها دارن یه سرزمین فراموش شده رو به یه قطب اقتصادی تبدیل میکنن. اینجا دیگه یه جای خالی نیست. خارستان حالا جاییه که داره آینده طلا و پول کشور رو میسازه. و این فقط اول راهه. فکر کن یه مشت خاک خشک و قهوه‌ای رنگ توی دستت بگیری. چیزی که ظاهراً بی‌ارزشه. اما همین خاک توی معدن مادافتی داره میلیون‌ها دلار طلا توی خودش نگه می‌داره. بر اساس گزارشات رسمی، عیار این خاک یعنی مقدار طلای موجود توی هر تن از این خاک حدود 1 گرم طلا هستش. شاید عددش کوچیک به نظر برسه، ولی وقتی بدونی که این معدن 24 میلیون تن ذخیره قحطی داره، اون وقت میفهمی که این خاک چقدر با ارزشه. برای اینکه بهتر درک کنی، این یعنی فقط از ذخیره قحطی حدود 25 تن طلای خالص استخراج میشه و با توجه به قیمت فعلی طلا که هر کیلوش میشه بالای 6 میلیارد تومان. فقط همین مقدار طلا 75,000 میلیارد تومان ارزش داره. حالا اگه ذخیره احتمالی 48 میلیون تن هم واقعی باشه، این عدد تقریباً 2 برابر میشه. کارشناسا میگن طلای توی لایه‌های زیرزمینی، توی سنگ‌ها و رسوبات خیلی قدیمی و طعنه‌شین شده. استخراجش آسون نیست، اما با دستگاه‌های مدرن و روش‌های پیشرفته، این خاک خشک به طلای خالص تبدیل میشه. اینجاست که یه بیابون بی‌ارزش میتونه اقتصاد یک کشور رو زیر و رو کنه. استخراج طلا مثل بیل زدن توی زمین نیست. توی معدن مادافتی از تکنولوژی‌های استفاده میشه که انگار از دل فیلم‌های علمی تخیلی اومدن. اولین مرحله خرد کردن کوه‌هاست. با دستگاه‌هایی که به اسم بولدوزرهای غول‌پیکر و حفاری‌های روتاری صدها تن سنگ رو در روز تکه تکه می‌کنن. بعد این سنگ‌ها وارد آسیاب‌های عظیم میشن تا پودر بشن. پودرهای خاکستری که حالا توشون ذره‌های ریز طلا پنهان شده. اما طلا رو با چشم نمیتونی ببینی. برای همین از یه روش خاص به اسم سیانوریشن استفاده میکنن. تو این روش پودر سنگ‌ها با مواد شیمیایی ترکیب میشن تا طلای خالص رو از توی اون جدا کنن. این مرحله خیلی حساسه، چون اگه درست انجام نشه طلا به راحتی از بین میره. بعد از اون با استفاده از فیلترهای سنتی و کوروهای ذوب فلز، طلای به دست اومده رو به شمش‌های براق و طلایی تبدیل میکنن. جالبه بدونی بعضی از این دستگاه‌ها خودشون میلیاردی قیمت دارن.
فقط یه خط تولید استخراج طلا میتونه بیش از 50 میلیارد تومان تجهیزات پیشرفته داشته باشه. این یعنی پشت هر گرم طلا کلی مهندسی، تکنولوژی و حتی سرمایه خوابیده. طلا آسون به دست نمیاد، اما وقتی بیاد همه چیز رو عوض میکنه. وقتی صحبت از یک معدن میلیاردی مثل مادافتی میشه، فقط دستگاه و طلا نیستن که مهمن. پشت این پروژه ها یه دنیای پیچیده و پنهان خوابیده. قبل از اینکه حتی یه بیل توی زمین زده بشه، ماها بررسی علمی و اداری انجام میشه. تیم‌های زمین‌شناسی با ابزارهای پیشرفته نقشه برداری میکنن تا مطمئن بشن زیر اون خاک واقعا طلا هست یا نه. بعدش سرمایه‌گذارها وارد بازی میشن. چون هزینه اولیه راه‌اندازی همچین معدنی گاهی از هزاران میلیارد تومان هم بیشتره. اما همه چی فقط به پول ختم نمیشه. مجوز گرفتن از دولت خودش نبرد دیگه است. چون این پروژه ها روی محیط زیست، منابع آب و حتی به زندگی مردم اون منطقه هم تأثیر میذارن. برای همین شرکت‌های معدنی باید طرح‌هایی برای جبران خسارت‌های محیطی و توسعه منطقه‌ای بدن. مثلا قول ساخت جاده، مدرسه یا حتی بیمارستان. از اون طرف گاهی در پشت پرده رقابت بین شرکت‌ها و لابی‌های قدرتمند هم وجود داره. بعضی پروژه‌ها به خاطر همین رقابت‌ها سالها عقب میافتن. خلاصه اینکه تا طلا می‌بینیم یه جنگ تمام عیار در پشت صحنه اتفاق میفته. جنگی بی صدا اما پر از تصمیم‌های میلیاردی. بعضی وقتا فقط کافیه چند تا عدد بشنوی تا بفهمی که با چه پروژه‌ای طرفی. معدن طلای مادافتی فقط یه معدن معمولی نیست. اینجا جاییه که اعداد خودشون داستان تعریف میکنن. فقط ذخیره قطعی معدن حدود 24 میلیون تن طلاه. حالا اگه هر تن از این 24 میلیون تن فقط حدود 1 گرم طلا باشه، یعنی حدود 25.440 کیلوگرم طلای خالص تو دل کوه خوابیده. قیمت طلا الان نزدیک 6 میلیون تومان به ازای هر گرمه. یعنی فقط همین ذخیره قطعی چیزی نزدیک به 76,000 میلیارد تومان ارزش داره. تازه این بدون حساب ذخیره احتمالیه. برای استخراج این همه طلا سالانه باید میلیون ها لیتر سوخت مصرف بشه. صدها کارگر شبانه روز کار کنن و ماشینالاتی به قیمت‌های میلیاردی فعالیت کنن. خرج روزانه این معدن ممکن است 50 میلیارد تومان در روز هم بیشتر باشه. ولی این عددها فقط پول نیستن. اینا نشون میدن که چقدر برنامه‌ریزی، قدرت و سرمایه پشت این پروژه خوابیده. اگه این عددها سرتو گیج کردن کاملا طبیعیه، چون اینجا دیگه با صفرهای معمولی سر و کار نداریم. اینجا قلمرو اعداد نجومی و تصمیم‌های میلیاردیه. زیر خاکی که طلا توش خوابیده فقط ثروت به نون نشده، بلکه تهدیدایی هم هست که کمتر کسی بهشون توجه میکنه. معدن مادافتی شاید یه گنج بزرگ باشه، ولی استخراج طلا از زمین همیشه با هزینه‌های بالا همراه نیست. منظور من اینه که فقط هزینه‌های مالی نیستن که یقه این کارو میگیرن. وقتی میلیون‌ها تن خاک جابجا میشه، اکوسیستم منطقه دچار تغییر میشه. پوشش گیاهی از بین میره، مسیر جریان آب عوض میشه و حتی ممکنه که بعضی از گونه‌های حیوانی کوچ کنن و یا حتی نابود بشن. از طرف دیگه استفاده از مواد شیمیایی برای جداسازی طلا مثل سیانور اگه به درستی مدیریت نشه میتونه خاک و منابع آب رو آلوده کنه. تهدید دیگه فرونشست زمینه. برداشت‌های سنگین و حفاری‌های گسترده ممکنه باعث ناپایداری زمین و حتی ریزش ناگهانی بعضی از بخش‌ها بشه. تازه باید خطرات انسانی رو هم در نظر گرفت. اگه مدیریت ایمنی پروژه ضعیف باشه، جون هزاران تا کارگر به خطر میفته. و حتی شاید از بیرون این پروژه فقط یه معدن پولساز باشه، ولی از داخل پر از پیچیدگی‌هایی که اگه بهشون توجه نشه ممکنه به فاجعه تبدیل بشن. همیشه یادت باشه، جایی که طلا هست، سایه تهدیدات هم دنبالش هستن. همه فکر میکنن وقتی یه معدن طلا کشف میشه، مردم اون منطقه دیگه باید خوشحال باشن. اما واقعیت همیشه تلخ. خیلی از اهالی خارستان از همون روزای اولی که ماشین‌های غول‌پیکر وارد منطقه شدن، احساس امنیت و آرامششون رو از دست دادن. بعضی کشاورزا نگران این بودن که چاهای آبشون خشک بشه یا حتی خاک زمین‌هاشون آلوده بشن. بعضیا میگن آلودگی صوتی و گرد و خاک باعث شده زندگیشون دیگه مثل قبل نباشه. از اون طرف یه عده دیگه هم هستن که خوشحالن، چون معدن شغل ایجاد کرده، اقتصاد منطقه رو زنده کرده و راه رو برای ساخت مدرسه، جاده یا حتی درمانگاه باز کرده. ولی سوال اینجاست، این سود به همه میرسه یا فقط به یه عده خاص؟ آیا واقعا عدالت رعایت شده؟ اصلا از خودت بپرس، اگه خونه‌ات کنار یه معدن غول‌پیکر بود، تو خوشحال بودی یا ناراحت؟ صدای مردم اطراف معدن ترکیبی از امید و نگرانی هستش. از یک طرف آینده بهتر، از یک طرف دیگه ترس از نابودی آرامش زندگی. اینجاست که باید بدونیم که طلا فقط توی خاک نیست، گاهی توی دل حرف مردمه و حتی اون طلاها حق واقعی مردم خارستان هستش و حتی کشور ایران.
معدن مادافتی با اون ذخیره عجیب و غول‌پیکرش خیلی‌ها رو به وجع آورد. 24 میلیون تن سنگ طلا یا همون 25000 کیلو طلای خالص. این یعنی میلیاردها دلار ثروت خام درست وسط خاک خودمون. ولی یه سوال جدی این وسط هست. آیا این معدن واقعا طلای ایرانه یا فقط اسمش مال ماست؟ خب ببینید توی خیلی از پروژه‌های بزرگ شرکت‌های وارد میشن که از کشورهای دیگه هستن. گاهی تو قراردادها سهم اصلی از استخراج و فروش میره برای پیمانکارهای خارجی یا یه نهاد خاص و سهم مردم گاهی خیلی کمه. پس این معدن با اون عظمت فقط وقتی طلا واسه ایرانه که سودش به مردم ایران برسه. مردم منطقه، نیروی کار، سرمایه‌گذار داخلی و حتی صنایع پایین دستی، همه اینها باید تو دست ایرانی باشه، وگرنه فقط خاکش از ماست، بقیه‌اش دست غریب است. حالا خودت بگو، طلای واقعی چیه؟ اون چیزی که تو خاکه یا اون حسی که وقتی میدونی کشورت واقعا داره از ثروتش استفاده میکنه؟ شاید سوال بهتر این باشه، طلا رو از خاک در آوردیم، درسته، ولی آیا ما طلا رو توی زندگی مردمم پخش کردیم یا نه؟ معدن مادافتی با اون عظمت نه فقط یه معدن طلاست، بلکه یه نقطه آینده داره. یه پیچ تاریخی که ممکنه مسیر آینده کشور رو تغییر بده. اما اینجا فقط بحث طلا نیست، بحث تصمیم هاست. اینکه با این ثروت چیکار کنیم؟ اینکه آیا این طلا میتونه آینده مناطق محروم رو بسازه یا فقط تبدیل بشه به یه خاطره دور مثل خیلی از فرصت‌های از دست رفته دیگه؟ الان دیگه همه چیز بستگی به یه چیز داره، مدیریت درست. این معدن میتونه شروع باشه، شروع ساختن زیرساخت، اشتغال، صادرات، سرمایه‌گذاری داخلی و خیلی چیزای دیگه. اما اگه بی‌توجهی بشه، همین معدن میتونه به یه پایان تلخ هم تبدیل بشه. آلودگی، مهاجرت، نابودی طبیعت، بی‌نصیب موندن مردم بومی، همه اینها یه روی دیگه سکه است. حالا توپ تو زمین ماست، توی زمین تصمیم گیرها، سرمایه‌گذارها و حتی خود ما مردم. این فقط یه معدن نیست، یه امتحانه برای اینکه ببینیم بلدیم از طلا درست استفاده کنیم یا نه. و اگه هنوزم سوال داری یا میخوای بیشتر بدونی، حتما یه سر به توضیحات این ویدیو بزن. منابع معتبر این معدن اون پایین در بخش توضیحات نوشته شده تا بدونی که همه چی واقعی و مستنده. ممنون که تا آخرین ویدیو با من همراه بودین. اگه دوست داشتین و حس کردین که این محتوا ارزش دیدن داره، فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنی و یه لایک کوچیک بزنی تا بدونیم که داریم راهو درست میریم. و تا ویدیوی بعدی، بدرود.